How to copy table as a picture. سلام دوست عزیز، خوش آمدید بر آموزش امروز. در این ویدیو میخوایم در مورد از اینکه چگونه میتونید شما یک تیبل یا یک جدول به شکل تصویری کاپی و پیست بکنید. هرگاه ما بخوایم که یک جدول ما را طور کاپی و پیست بکنیم که جدول پیست شده به شکل یک تصویر باشه و دیگه در او جدول که پیست شده هیچ نوع تغییرات وارد نشود، نه کدام چیزی را علاوه کرده بتونیم در او و نه چیزی را از او کم کرده بتونیم، در اون صورت ما از این بخش استفاده میکنیم. یعنی باید در اون صورت ما جدول ما رو به شکل یک تصویر پیست بکنیم. عملا میریم میبینیم. ما برای کپی کردن تصویر ما به شکل یک پیکچر از دو طریقه استفاده میکنیم. طریقه اول، جدول ما را انتخاب میکنیم، بعدا در رایبون هوم در کلیپ بورد از قسمت تیرک کاپی بالاش کلیک میکنیم و گزینه دومیش که کاپی از پیکچر است بالا ازی کلیک میکنیم. بعد اوکی میگیم و بعد در این طرف صفحه کلیک میکنیم. بعد میایم بالا قسمت نقطه پیست و اینجا پیست میگیم یا مستقیم بالا خود پیست هم کلیک کنیم میشه. حالا جدولی که پیست شده ببینیم به شکل یک تصویر است. میتونیم ما رو بچرخانیم، میتونیم ما رو کوچک و بزرگ بسازیم و میتونیم انتقالش بدیم بر موقیعت. اما در محتویات داخلی جدول ما تغییرات آورده نمیتونیم. چرا؟ چون به شکل یک تصویر است. طریقه دومی که ما میتونیم جدول به شکل یک تصویر پیست بکنیم، جدول اول انتخاب میکنیم، بعدم گزینه اول کپی رو میگیریم یا مستقیم اینجا بالا کپی کلیک کنیم میشه. بعدا از قسمت تیر پیست کلیک میکنیم و بعدا گزینه پیست پیکچر هم میگیریم. بیاین به شکل یک تصویر پیست شد. با یک طریقه دیگه هم پیست کرده میتونیم که او چی است؟ پیست پیکچر لینک، یعنی پیست کردن به شکل تصویر همراه با لینک، یعنی ارتباط هم داشته باشه. یعنی چی؟ ببینید تصویر اولی که ما پیست کردیم این به شکل عادی پیست شد، به شکل تصویر بود اما تصویر بدون لینک، بدون ارتباط. اما دومی را که پیست کردیم به شکل تصویر پیست کردیم اما از لینک استفاده کردیم، پیکچر لینک. پس هرگاه ما در اصل جدول ما تغییرات بریم، مثلا بگیریم تعداد لپتاپ از 20 دانه به 25 دانه برسانیم، قیمتش هم از $400 به $380 تغییر بدیم، زمانی که میبینیم در جدول اولی طرف ببینین هیچ تغییرات نامده، اما $400 است، اما 20 دانه لپتاپ است و مجموعش هم $8000 است. اما اگر در جدول دومی که به شکل پیکچر لینک پیست کردیم نه به شکل تصویر ارتباطی، ببینین 380 شده، تعدادم تغییر خورده، یعنی 25 شده، مجموعش هم 9500 شده. یعنی تغییراتی که در اصل جدول میریم در تصویر ما هم میه، در صورتی که ما از گزینه چی استفاده کرده باشیم؟ پیکچر لینک، یعنی به شکل ارتباطی. پس هرگاه اگر از گزینه خود پیکچر استفاده بکنیم در این صورت تنها به شکل تصویر بدون ارتباط پیست میشه، اما اگر از لینک پیکچر استفاده بکنیم در این صورت زمانی که پیست میشه به شکل ارتباطی پیست میشه. یعنی تغییراتی که در اصل جدول میاد در خود تصویر هم و تغییرات ظاهر میشه. امید است از درس امروز ما خوشتون آمده باشه. ویدیو ما رو لایک بکنین، چنل ما رو سابسکرایب بکنین در صورتی که جدید به چنل ما آمده باشین و زنگوله رو فشار بدین تا ویدیو جدیدی که آپلود میکنیم اونا رو هم مشاهده بکنین.